کودک فقیری بود که چند برادر و خواهر کوچکتر از خودش داشت. پدرش از دنیا رفته بود و مادرش جز خانه‌داری کار دیگه‌ای نداشت و این کودک که بزرگتر از همه بچه‌ها بود روزها میرفت کنار دریا ماهی میگرفت و با این کار زندگی خود و خانواده رو اداره میکرد. پسرک خیلی باهوش بود و زرنگ، اما دیگه فرصتی برای بازی و درس خواندن نداشت و تمام روز رو در ساحل دریا به سر می برد تا هرچه بیشتر بتونه ماهی بگیره. در ساحل بچه های دیگه هم بودن که بازی می کردند، ولی او همیشه می رفت یک گوشه دور رو انتخاب می کرد. تور کوچک ماهیگیری رو به آب می انداخت و در انتظار افتادن ماهی در تور بی حرکت و غمگین می نشست و به فکر فرو می رفت. هر روز فکر می کرد اگر امروز ماهی زیادی بگیرم میتونم فردا راحت باشم. اما همیشه ماهی هایی که صید میکرد کم بود و برای فردا باقی نمیموند. طفلک خودش بود و مادرش که کارهای خونه رو انجام میداد و 5 بچه قد و نیم قد و یک خانواده 7 نفری که خیلی خرج داشت. تنها خوشحالی پسرک این بود که او مرد خانواده است و مادر و بچه ها او رو بزرگ خانواده حساب می کنند. یک روز سلطان محمود غزنوی با همراهانش برای گردش به کنار دریا اومده بودند. سلطان پس از استراحت در قصر ساحلی اسب خودش رو سوار شد و تنها در ساحل به گردش پرداخت. هوا خوب بود و دریا آرام. در ساحل در هر جایی مردم به کار خودشون مشغول بودند. کودکان با خوشحالی بچگانه دست دست بازی می کردند. ماهیگیرها در رفت و آمد بودند. گروهی از مردم آبتنی می کردند یا در زیر آفتاب و یا سایبانها استراحت می کردند. مردان و زنان روستایی در حاشیه باغ و زمین خود در کنار ساحل کار می کردند. سلطان همانطور تماشا کنان می گذشت تا رسید به اونجایی که کودک ماهیگیر در گوشه‌ای خلوت و دور از مردم تک و تنها نشسته بود و معلوم بود که جز به کار خود به هیچ چیز دیگه‌ای توجه نداره. سلطان به کودک ماهیگیر نزدیک شد و ایستاد. مدتی او رو نگاه کرد. دید کودک سرگرم کار خودشه و داره با صدای نازک یک شعر رو زمزمه میکنه. سلطان محمود فهمید که پسرک قصه ای داره. قدری متأثر شد و خواست که از او دلجویی کنه. از اسب پیاده شد و نزدیک رفت و پرسید: پسر جان، در این گوشه تنهایی چی کار میکنی؟ پسرک رو برگردوند و سلطان محمود را با لباسش و اسبش دید و فهمید که هر کسی که هست از بزرگان دولت و درباره. سلام کرد و گفت: دارم ماهی میگیرم. کار من همیشه همینه. هیچ وقت نمیتونم مثل بچه ها بازی کنم. من با اونایی که تو ساحل هستن فرق دارم. سلطان محمود گفت: خب بازی کردن که خرجی نداره.
آدم خودش تنها هم که هست میتونه بازی کنه. کودک گفت ولی من باید 6 نفر رو نون بدم. مادرم و 5 تا بچه که از خودم کوچکترن. آخه پدر ما تو دریا غرق شده. سلطان محمود گفت خب فهمیدم. اون وقت هر روز چقدر ماهی میگیری؟ کودک گفت یه روز کمتر، یه روز بیشتر. اون قدری که غذایی داشته باشیم گیر میاد. ما نمیخوایم گدایی کنیم و سربار کسی باشیم. سلطان محمود گفت آفرین بر تو. آفرین بر تو که خیلی مرد بزرگی هستی. بعد پرسید حاضری یه کاری بکنی؟ امروز من در ماهیگیری به تو کمک میکنم. اون وقت هرچی که ماهی گرفتیم با هم شریک باشیم. پسرک که از تنهایی خسته شده بود و امیر رو مهربان دید، برای اینکه همکار و همزبانی داشته باشه قبول کرد و گفت حاضرم، اما به شرطی که هر چی گیر اومد با عدالت قسمت کنیم، نه اینکه شما بخواید سهم بیشتری ببرید. سلطان گفت قبول دارم. 2 سهم مال تو، 1 سهم مال من. کودک گفت نه، اینطوری بذل و بخشش بی خودی نه. همیشه یه عیبی وجود داره. من هیچ وقت بی جهت از کسی چیزی نمیگیرم. نصف مال تو، نصف هم مال من. خدا هم کریمه. سلطان از بزرگمنشی کودک خیلی خوشش اومد و قبول کرد. تور کوچک رو از دست پسرک گرفت و با قدرت اون رو قدری دورتر و بیشتر به داخل آب انداخت. سر نخ رو به دست کودک داد و گفت همینجا بشین. بعد 1 مشت ماسه از ساحل برداشت و به میان آب پاشید و نشست در کنار کودک و در انتظار ماهی. با هم قدری حرف زدند. بعد از مدتی سلطان گفت خب حالا تور رو بکشیم ببینیم چقدر ماهی داره. تور رو کشیدن. تور پر از ماهی بود، پر از ماهی های کوچک و بزرگ. کودک خیلی خوشحال شد و گفت خدا جونم، 1000 تا، خیلی زیاده. تا حالا هیچ وقت اینقدر ماهی نگرفته بودم. همیشه یا کم بود یا هیچی نبود. به نظرم شانس شما خیلی خوبه. این شانس شما بود که ما همچین صیدی کردیم. سلطان گفت نه جانم، شانس خودت بود. اصلا به شانس مربوط نیست. ما تور رو خیلی جلوتر پهن کردیم. اونجا ماهی ها بیشتر هست. کودک گفت خب حالا تقسیم کنیم. 1 مال من، 1 مال شما. 1 مال من، 1 مال شما. هیچی بیشتر نمیخوام. خدا برکت بده. سلطان گفت نه، اینطور نه. ما وقتی با کسی شریک میشیم 1 روز در میون شریک میشیم. من که امروز نیومده بودم ماهی بگیرم، داشتم گردش میکردم. تور هم مال تو بود. جای تور را هم خودت انتخاب کرده بودی. ماهی های امروز همش مال تو و فردا هر کاری که انجام دادیم همش مال من. این که دیگه عیبی نداره. کودک گفت خیلی خوب، اما 2-3 تا ماهی برای خودتون ببرید. سلطان گفت
نه دیگه، تمام ماهی‌های امروز برای تو. کودک قبول کرد و گفت این ماهی‌ها برای چند روز خانواده ما بسته. حالا ما فردا هم حتما با هم شریکیم. سلطان گفت حتما من میرم تا فردا هم خدا بزرگه. وعده ما فردا همینجا باشه. خدا نگهدار. فردا صبح همون وقت سلطان محمود به قصر ساحلی اومد و ندیمه خودش رو فرستاد که برو در فلان جای ساحل به کودک فقیری که در اونجا ماهی میگیره بگو شریک دیروزی منتظرته و او رو همراه خودت بیار. مأمور سلطان اومد و پیغام رو گفت. کودک میترسید، ولی وقتی فهمید سلطان محمود همون کسی بوده که دیروز باهاش آشنا شده، با خودش فکر کرد که من که کار بدی انجام ندادم، دیروز هم که شریک بدی نبود. برای همین تورش رو جمع کرد و همراه با ندیم سلطان به راه افتاد و اومد تا به قصر ساحلی رسید. کودک خیال میکرد که امروز هم قراره با هم ماهی بگیرند. سلطان از اومدن کودک خوشحال شد و گفت ما دیروز شریک بودیم و امروز هم شریک هستیم، درسته؟ کودک گفت عیبی نداره، قرار گذاشتیم که امروز هم شریک باشیم. حالا من باید چه کاری در حق شما انجام بدم؟ سلطان گفت هیچ، باید اینجا در مجلس ما بشینی، هر کاری که پیش اومد با هم مشورت کنیم و دستور بدیم. کودک گفت بسیار خوب، امروز من هیچ کاری بدون اجازه شما انجام نمیدم. قول و قرار ما همینطوره. با این حرف حاضران خندیدند و یکی از نزدیکان به سلطان گفت ملاحظه می‌فرمایید قربان، این کودک ظرفیت این همه محبت شما رو نداره و موضوع رو خیلی جدی گرفته، مبادا اسباب زحمت بشه. سلطان جواب داد اسباب زحمت نمیشه، نگران نباشید. در اون روز هر کاری که در میان بود با کمک و مشورت کودک ماهیگیر حل و فصل کردند. کارهایی که پیش اومد زیاد بود. یکی از کارها این بود که سلطان میخواست مسجد بزرگی بسازه و زمین وسیعی خریداری کرده بود، ولی در گوشه ای از اون پیرزنی خانه داشت و پیرزن حاضر نشده بود خونه خودش رو به هیچ قیمتی بفروشه و اون روز به نزد سلطان آمده بود و میخواستند در این باره تصمیم بگیرند. با کودک مشورت کردند. کودک گفت اگر مقصود ثواب کردنه که نمیشه پیرزن رو مجبور کرد خونه خودش رو بفروشه، یا باید مسجد رو در جای دیگری بسازید و یا باید پیرزن رو هم در اون مسجد شریک کنید و نام او رو در گوشه ای از مسجد بنویسید، همانطور که ما شریک هستیم، مگه چه عیبی داره؟ سلطان گفت اگر پیرزن راضی باشه عیبی نداره. پیرزن گفت من هم از خدا همین آرزو رو داشتم و کار به همین صورت تصویب شد و کودک خوشحال شد. سلطان محمود دستورات لازم رو داد و اون روز چند کار دیگه هم پیش اومد و تمام کارهای روز رو
به انجام رساندند. غروب که شد کودک ماهیگیر گفت وقت من تموم شد. من هر روز تا غروب بیشتر کار نمی کنم. حالا مادرم و بچه ها منتظر من هستند. سلطان گفت بسیار خوب. حالا دیروز و امروز ما شریک بودیم، ولی نتیجه کار خیلی با هم فرق داشت و امروز خیلی بیشتر از دیروز کار کردیم و تو میتونی هر قدر که دلت بخواد از خزانه پول بگیری. کودک گفت نه، من چیزی نمیخوام. قرار ما این بود که یک روز مال شما و یک روز مال من و نتیجه کار امروز هر چه که هست مال شماست. شما دیروز از ماهی ها هیچ قبول نکردید، من هم امروز چیزی قبول نمی کنم. قول و قرار شراکتمون به هم میخوره. سلطان محمود گفت نه، قول و قرارمون به هم نمیخوره. دیروز ما 2 ساعت کار کردیم و امروز خیلی بیشتر. برای اینکه عدالت برقرار باشه باید سهمی رو قبول کنی، هر مقداری که خودت بخوای. کودک گفت حالا که اینطوره، برای این اضافه کاری به اندازه 1 پور ماهی قبول میکنم و فرض میکنم 2 بار ماهی گرفتیم. اون وقت فردا هم بازی میکنم. همین کار رو کردند و مقدار زیادی ماهی برای پسر بچه حاضر کردند. اون وقت کودک گفت خب از پس فردا دوباره روز کاره. اگر باز هم شریک میشید بیایید. سلطان گفت میبینی که چقدر کار داریم؟ من دلم پیش این کار هاست. اگر میخوای تو هر روز بیا همینجا و با هم شریک باشیم. کودک گفت نه، دل من هم پیش دریاست. من شراکت رو برای کار دریا قبول داشتم. شما هم که نمیتونید این همه کار مردم رو زمین بذارید. پس تا اینجا حساب شراکت ما تسویه. سلطان گفت بسیار خوب، اما هر وقت کاری داشتی ما اینجا هستیم. کودک از سلطان تشکر کرد و گفت اگه هر روز تورم مثل دیروز پر از ماهی بشه منم به هیچی احتیاج ندارم. از دیدار شما هم خیلی خوشحالم، ولی من کار خودم رو دوست دارم. کار من همون ماهیگیریه و حالا به لطف شما میدونم که چطور ماهی بیشتری بگیرم. باید به دریا بیشتر نزدیک بشم. کودک خداحافظی کرد و ماهی ها را به خانه برد و خیلی خوشحال بود و سلطان محمود هم دستور داد تا غیر مستقیم به خانواده کودک کمک کنند تا بچه ها بزرگ بشن و به کودک ماهیگیر هم که از دریا دل بر نمی داشت یک قایق زیبای ماهیگیری هدیه دادند.